حزب‌الله همیشه زنده. حتما پیروز خواهیم شد. اگه حاج عباس رفت ما همه یه حاج عباس نیل‌فروشانیم. خدا رو شکر می‌کنیم این خون‌ها مطمئناً به تلالو پیروزی خواهد رسید. ما معادله جدیدی را تعیین کردیم و آن وارد کردن ضربات به دشمن است. در معادله جدید همان گونه که فرمانده ما سید حسن نصرالله خواسته بود، تل آویو و حیفا و آن سوی حیفا را هدف قرار می‌دهیم. از همین جا اعلام می‌کنیم به همه آدم‌هایی که لازم هست بشنوند، البته اگر گوش شنوایی وجود داشته باشه، که این دم شیر است، به بازی مگیر. به هیچ عنوان با ایران شوخی نکنید. تأکید می‌کنیم که ایران آمادگی هر گونه پاسخی رو داره اگر که لازم بشه. دادستانی تهران اعلام کرد که در پرونده چای دبش برای 63 نفر کیفرخواست صادر شده است. سه گونه تخلف شده، یکی در ثبت سفارش، یه اتفاق دیگری در وزارت سمت افتاده. مجوزی داده شده برای تولید چای بیش از نیاز کشور، یه اتفاق دیگری در بانک مرکزی افتاده. مسئله تخصیص و تأمین ارز بریم دستخط بگیریم، بیاریم اینجا تاییدیه بزنن تا ببریم اونجا. نسخه الکترونیکه ولی بازم همچنان باید بیاییم تأمین اجتماعی تاییدیه. این فرایندش اینطوره که مجبوریم به خاطر که مریضم یک در روز در میون داره آلبومی تزریق کنه آزادم بگیرم. مسئله رو انشالله های دکتر سالاری که خودشون بنیانگذار نسخه الکترونیک هستن به شکلی که بتونه این مشکلم حل بکنه ادامه خواهد. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. خانم ها و آقایان سلام، شبتون بخیر، خوش آمدین به خبرهای امشب. استقبال و بدرقه با شکوه سرلشکر قهرمان ایران. مردم تهران امروز پیکر دلاور مردی رو بالای دست بردن که کمتر میشناختیمش، اما آوازه غیرت و شجاعتش تا ابد در تاریخ تماس‌ساز خواهد شد و ماندگار. مردی به اسم عباس نیل‌فروشان. تویی که نمی‌شناختمت. شاید این جمله امروز حدیث نفس بسیاری از این جمع بود. من خودم اصلا نمیشناختم. با سید حسن نصرالله بودن دیگه، اونجا بودم، فقط اینو میدونم. این چیزی به نظرتون ایشون رو عزیز کرده حالا این جمعیت؟ خود همین گمنامیش. از نیروهای مقاومت بودن و داشتن برای برنامه زندگی ما و امنیت ما برنامه ریزی میکردن. مردمشون براشون خیلی مهم بوده. شهید که شد نامش بیشتر جستجو شد. رزمنده‌ای بوده در 8 سال جنگ تحمیلی در شروع جوان. شنیدم که ایشون انتخاب خود سید حسن بودن. به یاری بسیار از مظلومان دیگه ای رفتن که شاید خیلی های دیگه این دور زمونه واسه خودشون اصلا به روی خودشون نیارن. نشان سرداری بر دوشش نشست، شد سردار سرتیپ خستگی ناپذیر از ایران تا لبنان، همپای مقاومت. این نقطه الان نقطه پویایی جمهوری اسلامیه. حقشون گردن مصطفی راهشون رو ادامه. راه سعادت رو اگه آدم میخواد تعریف بکنه یعنی همین مسیری که شهید نیل‌فروشان طی. مبارزه با ظلم و باطل به خطکشی مرزها محدود نبود. مرزش مرز حفظ اسلام بوده دیگه. استاد و عضو هیئت علمی در دانشگاه عالی دفاع ملی سالها درس شجاعت و قدرت و امنیت به شاگردانش میداد و امروز به مردمانش. ایریا کار کردم برای ملت ایران، برای اسلام. ما ملت شهادتیم. باید اینجا می بودم، باید می اومدم برای تشییع یه قهرمان. سردار سرتیپ عباس نیل‌فروشان هماهنگی بین نیروهای مقاومت در سراسر منطقه را بر عهده داشت و مهر شهادتش در شامگاه ششم مهر 1403 خورده شد. خدا را شکر می‌کنیم این خون‌ها
مطمئنن به تلعلع پیروزی خواهد رسید. یه چند وقتی ایشونو شناختین چه ویژگیش براتون قابل توجه بود؟ خیلی برام جالب بود که ایشون میگفتن که از 6 سالگی آرزوی نابودی اسرائیل رو داشتن و من خیلی برام جالب بود که چه تربیتی داشتن که اینقدر افکار بزرگی داشتن. ان شاء الله توی راه شهادت برسن. شهید فروشان زیاد هستن، پای انقلابمون هستیم، پای آرمان هامون هستیم، پشت حزب الله، پشت مردم غزه هستیم. حزب الله همیشه زنده، حتما پیروز خواهیم شد. اگه حاج عباس رفت ما همه یه حاج عباس نیل فروشانیم. او که نمیشناختیمش و حالا نامی ماندگار شده در صفحه شجاعت و مقاومت ملت ایران و تمام آزادگان جهان. معادله جدید مقاومت، ایجاد ضربات دردآور به رژیم صهیونیستی. معاون دبیرکل حزب الله لبنان در تازه ترین بیاناتش برای دشمن متجاوز خط و نشان کشید. مجاهدان جوان مقاومت منتظر درگیری با دشمن هستند و با معادله جدید ما دشمن به درد خواهد آمد. ما معادله جدیدی را تعیین کردیم و آن وارد کردن ضربات به دشمن است. در معادله جدید همان گونه که فرمانده ما سید حسن نصرالله خواسته بود، تل آویو و حیفا و آن سوی حیفا را هدف قرار می دهیم. شیخ نعیم قاسم با اشاره به پیروزی های میدانی جبهه مقاومت و شکست رژیم صهیونی در ضربه زدن به مقاومت با شهادت فرماندهان تاکید کرد: ما در کمترین زمان ممکن ساختار سازمانی خود را احیا کردیم و هیچ جایگاه خالی در حزب الله وجود ندارد. به جبهه داخلی اسرائیل میگویم که حل و فصل در آتش بس است. ما از موضع ضعف صحبت نمی کنیم. اگر اسرائیل نمی خواهد، ما نیز به جنگ ادامه خواهیم داد. اما با ادامه جنگ باید بگویم که شهرک های غیر مسکونی شمارشان افزایش خواهد یافت و صدها هزار نفر و بلکه بیش از 1 میلیون نفر در معرض خطر قرار خواهند گرفت هر ساعتی که ما بخواهیم. 3 بولدوزر، 1 تانک مرکاوا و چند کشته و مجروح. این تازه ترین تلفات رژیم صهیونی در مقابله با نیروهای مقاومت اسلامی لبنانه. چند شهرک، مرکز کنترل نظامی و محل تجمع نظامیان صهیونی در شمال سرزمین‌های اشغالی هدف موشک‌های حزب الله شد و چند زخمی از صهیونیست‌ها گرفت. پایگاه ابری والا اعلام کرد بخش گردشگری شهر حیفا ضربه سختی خورده و شکایت و ترس در صهیونیست به علت کمبود پناهگاه افزایش پیدا کرده. شبکه ابری کان هم گزارش داد یک عضو حزب الله یک گروه از نیروهای تیپ اسکندرونی رژیم صهیونی رو با تمام سلاحایی که در اختیار داشتن غافلگیر و تلفاتی سنگین بهشون وارد کردند. اما تجاوزهای صهیونیست ها به خاک لبنان امروز هم ادامه داشت و در حمله به البک و بقا شماری از مردم لبنان زخمی شدند. حملات رژیم صهیونیستی به غزه هم امروز جان دست کم 60 فلسطینی رو گرفت. در حمله هوایی اشغالگران صهیونیست به اردوگاه جبالیا در شمال غزه 11 فلسطینی و در حمله به منطقه شیخ رضوان و اردوگاه نصیرات هم 12 فلسطینی به شهادت رسیدند. هواپیماهای جنگی رژیم اشغالگر با بمباران یک ساختمان مسکونی در شرق خان یونس باعث شهادت 10 فلسطینی از جمله یک دختر بچه شدند. در حمله اشغالگران به خانه ای در شهرک فخاری هم 5 فلسطینی از جمله 3 کودک و 1 زن شهید و شمار زیادی زخمی شدند. نظامیان صهیونیست همچنین 1 زن باردار در غزه را تیراندازی کردند. مبارزان گردان‌های قسام هم در عملیاتی نظامیان صهیونیستی را که در یکی از ساختمان‌های شرق اردوگاه جبالیا سنگر گرفته بودند با راکت هدف قرار دادند.
احضار رئیس دوره‌ای اتحادیه اروپا به وزارت خارجه، معاون سیاسی وزیر امور خارجه با احضار سفیر مجارستان که کشورش رئیس دوره‌ای اتحادیه اروپا است، به تحریم‌های اخیر اتحادیه اروپا اعتراض کرد. آقای تخت‌روانچی به سفیر مجارستان گوشزد کرد، توسل به شیوه‌های غیرقانونی مثل تحریم قابل پذیرش نیست و راه به جایی نمی‌بره. معاون وزیر خارجه در این جلسه با تاکید بر اینکه همکاری دفاعی و نظامی ایران با دیگر کشورها در چارچوب منافع و امنیت ملی است و اجازه دخالت به طرفهای ثالث داده نمیشه، به طرفهای اروپایی توصیه کرد کشورهای عضو این اتحادیه در دام محافل ضد ایرانی به ویژه رژیم نجات پرست صهیونی نیفتند. سخنگوی دولت اعلام کرد یک واحد مسکونی به خانواده‌های حادثه طبس اهدا میشه. به گفته خانم مهاجرانی 1,200,000,000 تومان نیز به عنوان غرامت به خانواده قربانیان معدن طبس پرداخت خواهد شد. سخنگوی دولت گریزی هم به واردات خودرو زد و گفت دولت در حال برطرف کردن موانع واردات خودروهای 3 تا 4 سال کار کرده است. اما پاسخ خانم مهاجرانی به سوال خبرنگار راشا تودی درباره ماجراجویی احتمالی رژیم صهیونیستی، با دم شیر بازی نکنید. از همینجا اعلام میکنیم به همه آدم هایی که لازم هست بشنون، البته اگر گوش شنوایی وجود داشته باشه، که این دم شیر است، به بازی مگیر. به هیچ عنوان با ایران شوخی نکنید، به جهت اینکه آنچه که در وعده صادق 2 اتفاق افتاد قسمت کوچکی از توانمندی ایران بود و جدای از این که چه رایزنی هایی بین آمریکا و رژیم صهیونیستی صورت میگیره، تاکید میکنیم که ایران آمادگی هر گونه پاسخی رو داره اگر که لازم بشه. به هیچ عنوان در مورد مصالح ملی کوتاه نخواهیم آمد و این رو با توجه به اینکه رهبری معظم هم فرمودند که در پاسخ ها به هیچ عنوان نه شتاب زده هستیم و نه تعلل میکنیم، هر زمان هر پاسخی رو لازم باشه در هر جایی خواهیم داد، ولی دنیا بداند که ایران هرگز آغازگر هیچ جنگی نبوده و در دفاع سخت مصممه. صدور کیفرخواست پرونده چای دبش. دادستان تهران گفت برای مدیران و عوامل گروه دبش و شرکت‌های وابسته، برخی از کارمندان بانک، وزارتخانه‌های جهاد کشاورزی و سمت و سازمان توسعه تجارت کیفرخواست صادر شده. فروش ارز قاچاق در بازار آزاد توسط یک شرکت خاص، شوری بر تشکیل یک پرونده قطور در عدلیه با همکاری دولت و قوه قضاییه. یه شرکت خصوصی هستین، این همه ارز از کجا میارید؟ بابت صادراتته؟ چیزی صادر کردید دارید ما میدید؟ سرنخی که ادامه ماجرا را رساند به یک تخلف بزرگ ارزی. در خبرها به نقل از رئیس سازمان بازرسی کل کشور داشتیم که یک گروه تجاری وارد کننده چای به واسطه تخلفات به دستگاه قضایی معرفی شد. رقمی که حدود 5% میزان کل واردات کشور در سال 1401 است. از سال 1398 تا پایان سال 1401 بیش از 3,400,000,000 دلار ارز در قبول از به خودش اختصاص داد. سرجم از 98 99 1400 1401 که بعد گزارشات اومده بلافاصله همه قطع کردن و جلوش گرفتن، 69% از ارز فقط به یک گروه اختصاص پیدا کرده. طبق گزارش سازمان بازرسی در خوشبینانه ترین حالت برای 40% از این ارز کالایی وارد نشده. در واردات انجام شده هم چای کنیایی درجه 2 به جای چای هندی درجه 1 جا زده شده. چای بسیار نامرغوب با قیمت‌های مثلا 1.5 دلار و 2 دلار رو وقتی که ثبت می‌کرد و وارد می‌کرد، گزارشی که می‌داد بالای 6.5 دلار تا بعضی از موارد هم 14 دلار و 13 دلار. تخلفی با ابعاد گسترده. 3 گونه تخلف شده. یکی در ثبت سفارشه، یعنی در خود وزارت جهاد یه اتفاق غیر معمولی افتاده که این اتفاق سبب شده که یک میزان ثبت سفارش بالایی برای یک نشان پذیرفته بشه. یه اتفاق دیگری در وزارت سمت افتاده، مجوزی داده شده برای تولید چای بیش از نیاز کشور. یه اتفاق دیگری در بانک مرکزی افتاده، مسئله
تخصیص و تأمین ارز. کیفرخواست در 613 صفحه تنظیم شده است. امروز اما دادستانی تهران اعلام کرد که در پرونده چای دبش برای 63 نفر کیفرخواست صادر شده است. این پرونده با ضمائم کیفرخواستی شامل این سه مورد: اخلال کلان و عمده در نظام اقتصادی کشور، تحصیل مال نامشروع، پرداخت و اخذ رشوه. در این پرونده علاوه بر مسائل و تخلفات ارزی گروه دبش، بیش از 30,000 میلیارد تومان تسهیلات بانکی بدون ضوابط و مقررات دریافت کردند که 9,000 میلیارد تومان آن معوق شده است و تا کنون اموالی که از متهم اصلی شناسایی و توقیف شده است حدود 20,000 میلیارد تومان می باشد. بر روی قوه قضاییه از ابتدا تا کنون موضوع چای دبش را با جدیت پیگیری کرده است. انتظار افکار عمومی هم بدون شک در واقع یک برخورد دبش با این دست تخلفات هست و کسانی که مرتکب این تخلفات شدن. فرزاد آذری بقا، خبرگزاری صدا و سیما. 400 روز نه 4 دقیقه ای اموال محکومان رو توقیف میکنیم. رئیس مرکز آمار و فناوری قوه قضاییه با اعلام این مطلب گفته با سامانه هوشمند قاضی اموال محکوم علیه از قبیل اطلاعات بانکی، ملکی و پلاک انتظامی رو برخط دریافت و بلافاصله در عرض 4 دقیقه توقیف میکنه، در حالی که این کار پیشتر 400 روز زمان میبرد. عذرخواهی میکنیم، روال پرداخت ارز مسافرتی به حالت عادی برگشته. در پی اختلال سیستمی در ترمینال سلام فرودگاه امام و سرگردانی مسافران و زائران عمره برای دریافت ارز مسافرتی، رئیس شعبه بانک ملی مستقر در این فرودگاه با عذرخواهی از مسافران گفت علت اختلال در پرداخت ارز مسافرتی قطع شدن ارتباط بین سامانه فراجا با سرویس های بانک ملی بوده که با هماهنگی های صورت گرفته این مشکل حل شد و زائران با دریافت ارز مسافرتی عازم سفر شدند. هدیه باشد برای تو. بانوان کاشانی در پویشی با این نام بیش از 3 میلیارد تومان وجه نقد و طلاهاشون رو برای کمک به مردم غزه و لبنان تقدیم جبهه مقاومت کردند. این پویش به تأسیس از بانو شمسی نورانی، مادر شهید سید علی اصغر کیا اجرا شد که در نامه ای به امام دستبندش رو که تنها یادگار همسرش بود به همراه 6 ماه حقوق خود به جبهه فرستاد. بعد از پیام حضرت آقا در رابطه با حوادث لبنان که فرمودند بر هر مسلمانی فرض هست که با تمام امکانات خودش در کنار مردم لبنان بایسته، ما به عنوان بانوان کاشانی به این نتیجه رسیدیم که الان تنها کمکی که میتونیم به اونا داشته باشیم کمک مالیه و ارزشمندترین گنجینه هر خانومی هم زیورآلاتش هست. فوتبال انتخابی جام جهانی 2026 از هفته چهارم این رقابت ها در منطقه آسیا و از گروه 1 تیم ملی فوتبال کشورمون در امارات به مساف قطر رفته که نتیجه این دیدار تا این لحظه 2-1 به نفع ایرانه. شاگردان قلعه نوئی در سه بازی قبلیشون امارات و قرقیزستان رو برده بودن و با ازبکستان مساوی کردند. دانشجویان علوم پزشکی دانشگاه آزاد به افزایش ناگهانی و نامتعارف شهریه هر نیم سال اعتراض دارند. مسئولان دانشگاه آزاد اما پاسخی به اعتراضات نمیدن. تجمع اعتراضی دانشجویان ورودی 1403 این بار نوبت به دانشجویان نوورود رشته‌های علوم پزشکی 1403 رسید که به افزایش شهریه معترض شدند. یک دفعه ای شهریه‌ای که حدوداً 30 میلیون بوده در عرض یک شب 3 برابر شده و 90 میلیون شده. عرف افزایش شهریه حداقل دیگه 10 درصد، حتی اکثر شاید 25 درصد، تا دیگه فوقش 30 درصد بوده. دانشگاه پارسال قیمتی که واسه شهریه اعلام کرده 32 میلیون برای بچه‌ها بوده و ما بعد از اینکه حتی اخبار از خود دانشگاه هم دنبال کردیم قرار بوده که 25 درصد و 30 درصد این قیمت افزایش پیدا کنه، در صورتی که ما وقتی رفتیم دانشگاه پرسیدیم که قیمت چنده، گفتن 90 میلیون و این 90 میلیون دیگه اصلا شهریه ثابت و متغیر هم نداره. پیش از این هم دانشجویان این دانشگاه نسبت به افزایش شهریه
در نیمه سال تحصیلی معترض بودند. دانشگاه غیر دولتی و هیئت امنایی که برای افزایش شهریه ها و رشته های آموزشی جدید باید مجوز شورای گسترش وزارت علوم و وزارت بهداشت رو داشته باشه. بنابر گفته مسئولان دانشگاه آزاد اسلامی، نگاه جدیدی که در دانشگاه آزاد هست کاهش اتکا به شهریه است. اما این دانشگاه علاوه بر افزایش 25% شهریه ها در آغاز سال تحصیلی، برخی مواقع در میانه نیم سال تحصیلی هم به شهریه ها اضافه میکنه. مهر 401 افزایش شهریه رو پرداخت کردیم و یه هفته مونده به امتحانات خرداد 402 بدون اطلاع قبلی اعلام کردن که افزایش شهریه داریم و باید پرداختش کنیم. این افزایش شهریه در حالی است که هیچ مطلبی از طرف دانشگاه آزاد در دفترچه راهنما اعلام نشده بود و هیچ کس جوابگوی ما نیست، به واسطه اینکه میگن هزینه دانشجو بیشتر در میاد، در صورتی که ما میگیم خب اگه در میاد انقدر زیاد هزینه دانشجو میشه بعد از قبل اعلام میشه. حسین کاشانیان، خبرگزاری صدا و سیما. الزام بیمه شدگان تأمین اجتماعی به دریافت تاییدیه حضوری برای دریافت برخی داروها، الزامی که با هدف جلوگیری از قاچاق دارو و سوء استفاده های احتمالی ایجاد شده ولی با برخی مشکلات و نارضایتی هموطنان همراه شده، موضوعی که مدیر عامل جدید تأمین اجتماعی وعده پیگیری و حلش را داده. هموطنانی که عزیزشان درگیر یک بیماری خاص است، برادر کوچکترمه سیروس کبدی داره این شخص، و خودشان پیگیر پیدا کردن دارو. یخ توشه انسولینا رو گذاشتن رو یخ. داروهایی که می‌خواستیم بگیریم واسه کانسر خونه، البته آن هم با شرایط خاص. پرونده که دارین پرونده تالاسمی هست، همیشه هست. تالاسمی که خوب نمیشه که. برخی از بیمه شدگان تامین اجتماعی در کنار نسخه الکترونیکی باید از تامین اجتماعی تاییدیه حضوری بگیرن. باید بریم نسخه بگیریم، بیاریم اونجا تاییدیه بزنن تا ببریم اونجا. نسخه الکترونیک ولی بازم همچنان باید بیایم تامین اجتماعی تاییدیه و 1001 داستان. من میگم دکتر متخصص وقتی یه دارویی را نوشته یعنی مورد تایید دیگه. داروخونه‌ام که رفتیم به ما این لیستو داده. بعد چه نیازیه بیایم اینجا تایید کنه دوباره؟ اینو من متوجه نمیشم. من پایدش میام تا اینجا باید هی دارو رو تایید کنه، باز برم فردا نه پس فردا بیام چهار تا دیگه بزنم. هر 12 ساعت هم ما باید تزریق کنیم، یعنی من باید یه روز درمی هی باید این راه رو هی برم و بیام. مسیر ناهمواری که بعضی از هموطنان را ناچار به بازار سیاه تأمین دارو میکشاند. این فرآیندش طوری که مجبوریم به خاطر که مریضم یک در روز در میون داره آلبوم تزریق کنه آزادم بگیرم. چرا سازمان تأمین اجتماعی با برخط کردن تاییدیه‌های دارو از بروز این مشکلات جلوگیری نمی‌کنند؟ ملاحظاتی است برای داروهای اتفاق می‌افته که ما می‌بینیم زمینه سوء استفاده اش، زمینه قاچاق داره و گران قیمت هستن. ولی من با شما موافقم، حتما باید این فرایند الکترونیکی بشه. کاری که ما باید بکنیم اینه این فرمی رو که الان به صورت فیزیکی میدن دست بیمار در دفاتر اصلا، ما باید پشت نسخه نویسی الکترونیکمون اون فرم هم بذاریم. به معنی اینکه پزشک محترم این دارو رو نوشت، فرم باز بشه و از پزشک خواهش کنن که این فرم رو همونجا تکمیل کنه، دوره درمان هم همونجا تکمیل کنه. موضوعی که وزیر کار هم دستور پیگیری آن را داد. مسئله رو انشالله های دکتر سالاری که خودشون بنیانگذار نسخه الکترونیک هستن به شکلی که بتونه این مشکل هم حل بکنه ادامه خواهش. نه انشالله زودتر حل بشه دیگه. الان اونجا بیمارستان، الان ما اینجا تو نوبت. حالا هر چقدر زودتر این فرآیند اصلاح بشه، دسترسی بیماران به داروهای خاص تسهیل و دست سودجویان از این بازار کوتاه‌تر میشه. سعیدی یقینی، خبرگزاری صدا و سیما. شب بخیر و خداحافظ.